بریم یاد بگیریم که چطوری نون مخفی عالی درست کنیم. سلام به همگی، من هدیه نوری هستم. توی این آموزش میخوایم با هم یاد بگیریم که چطوری نور مخفی بذاریم توی سقف هایی که کاذب هستن. ببینید بچه ها، الان من این سالن رو دارم و این سقف من هستش، اینا جای هالوژناست. من میخوام توی این قسمت شکستگی، اینجا بیشتر مشخصه، توی این شکستگی و این یکی دوتا نور مخفی درست کنم. روش های مختلف تا الان یاد گرفتین، همشون رو بذارین کنار، این کاری که من میگم انجام بدین، خیلی راحت سریع یاد میگیرین و اینکه براتون نتیجه عالی داره. اونم اینه که میرین توی نمای حالا تاپ، الان من میام اینجا دوتا لاین میکشم جاهایی که قرار نور مخفیم باشه. من میام اینجا اسنپ رو روشن میکنم، یه رکتنگل اینجا، یه رکتنگل اینجا، بسیار عالی. میرم توی حالت شیپ، اینو انتخاب میکنم، بهش اولا که کانورتشون کنین بچه ها به ایتبل اسپیلاین، بعد میام به این یه سویپ میدم. حالت سویپ رو بچه ها پایپ بذارین، یعنی لوله تور، همونطور که نور مخفی ها تو واقعیت هم هستن، مثلا یه عددی مثل نیم. یعنی فقط باید یه ذره بیاد. بسیار عالی ده. خب من به این یکی هم همین سویپ رو میدم، خیلی راحت اینو میگیرم میکشم روی یکی. پس ما الان چی داریم؟ دو تا خط، درست؟ خب من اینو یه ذره بیارم فقط بالاتر و اینکه به تو جمع بشه برای اینکه ببینمش. بسیار عالی بچه ها، الان شما چیکار کردین؟ پس اومدیم ما الان دوتا لاین کشیدیم، اینا بشن نور مخفیمون. حالا چطوری؟ من میام به این یه متریال میدم، کرونا MTL لایت اگه داریم با کرونا کار میکنین، ویره MTL لایت اگه داریم با ویره کار میکنین، و اینو اساین میکنم به این دوتا لاینی که کشیدم. حالا رنگش رو بچه من بهتون یاد دادم چجوری درستش کنین. اینجا میاین توی قسمت لاین ها و اینجا رنگ رو میذارین روی مثلا عددی که میخواین 4500، و بعدش اینجا توی قسمت پیک این رو برمیدارین. اوکی، اینتنسیتیش هم مثلا 5. حالا ما نمیخوایم همچین خطی باشه که در اصل، یا من این متریال رو به این لاینمونم بدم. ما نمیخوایم همچین خطی ببینیم توی رندرمون، ما فقط میخوایم که اینجا حالت نورپردازی داشته باشه. برای همین باید این رو توی حالتی قرار بدیم که توی دوربین مشخص نباشن اینا. کلیک راست میکنم، Object Properties، تیک ویزیبل تو کامراشون رو برمیدارم. خب برمیگردم توی دوربین، ببینید چجوری شد. میبینید که الان توی رندر ما چه پخش نور خوبی داره میده. الان ما خود لاین رو نمیبینیم، فقط داریم یه نوری میبینیم که اینجا رو روشن کرده. خب این نظر من اوکیه. یه رندر فاینال میگیریم ببینیم تو کیفیت اصلی چجوریه. خب من یه تیکر ریجن میگیرم. بچه ها کلن همیشه حواستون به این نکته باشه که وقتی یه چیزی رو تنظیم میکنین، متریال، نور یا هرچی، حتما حتما وقتی که فاینال شد، نهایی شد، یه ریجن خیلی کوچیک توی تنظیمات رندر فاینال هم بگیرین که ببینین چه شکلی میشه دقیقا و اوکی هست یا نه، که ببینید اینجا چقدر نور خوبی داره به ما میده، عالیه و اوکی از نظر من. خب بچه ها خسته نباشین، من کنارتون هستم، کلی نکته خوب بهتون یاد میدم تا بتونین رندرهای عالی بگیرین.